خدا نزد دلهای شکسته است. حرف درستیه. عند منکسرت قلوبهم در روایت آمده. اشتباه نشه، منظور این نیستش که خدا دل شاد رو بدش میاد ازش. اگه بگم دل شاد رو بیشتر خدا دوست داره چی قبول میکنی از من؟ شاد از سر رضایت خدا بیشتر دعاش مستجابه. آخه گفتن دلش شکسته دعاش مستجابه. خب آخه اونم هست، ولی ببین چیزه، میدونی، یعنی آخه من چجوری بگم شما مثلا مجتبی علیه السلام فرمود وقتی که تو دلت کاملا از خدا راضی بودی، ته دلتو نگاه کن، راضی هستی؟ الان همین الان اجرا کنید دوستان من، همه ته دلشون از خدا راضی بشن. الان میفرماد وقتی دیدی عمیقا از خدا راضی هستی که شاد میشه آدم دیگه، خوشحال میشه. الان یه لبخندی بزنید از رضایت خدا. الان این حال تو حالت استجابت دعاست. امام حسن مجتبی میفرماد الان هر دعایی بکنی من امام حسن ضمانت میکنم مستجاب بشه.